اگر از ملک ختلانی حصار و از بدخشانی نبینی تو پریشانی مهاجر بچه تاجیک. اگر در دل علم داری و یا که چشم نم داری خدا داری چه غم داری مهاجر بچه تاجیک. برادر کو دیگر تدبیر مهاجر گشتی از تقدیر ز هجرت گشت مادر پیر مهاجر بچه تاجیک. تو را کس می دهد آزار درون کوچه و بازار به حرفی خوب هستی زار مهاجر بچه تاجیک. اگر خوابی و بیداری اگر زاری و ناچاری رخی مادر به یاداری مهاجر بچه تاجیک. غم و درد نهان داری شود اشکت مدام جاری مخور حسرت خدا داری مهاجر بچه تاجیک. دعایت می کنم هر دم قطار مردم عالم نبینی رزق و روزی کم مهاجر بچه تاجیک. خدا باشد نگهبانت بماند ایمین این جانت نبیند اشک چشمانت مهاجر بچه تاجیک. الله مهربان همگی هموطنان ما را که در غریبی قرار دارند از خوف و خطر و از قصد نابکاران نگه دارد و ایمان مستحکم عقل رسا و صحت و سلامت با رزق روزی حلال به نزد اهل و پیوند رفتن نصیب روزی گرداند. ناگفته نماند که مؤلف این شعر سید قدم بابا یاری خراسانی بود. الله مهربان قلم ایشان را بر راه از خوف و خطر نگهبان باشد.